اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. که یک مختصر ویدیوی دیگه در خدمت شما حاضر خدمت هستم. در منی اصول کافی از امام ششم علیه السلام سوال میشه که بالاترین مقام برای یک انسان و بنده خدا چی است؟ امام ششم علیه السلام جواب میده که بالاترین مقام ایه که انسان در تمام امور زندگی خود، در تمام عمر خود، کارهایی که انجام میده باید راضی به قضای الهی باشه، تسلیم در مقابل حکم الهی. بعض اوقات مو که فلسفه زی احکام چیه، فلسفه زو احکام چیه، خوب است انسان سوال کنه، لیکن در احکام فقهی و در احکام الهی و در مقابل قضای الهی باید شما تسلیم باشی و راضی باشی. یا ایتها النفس المطمئنه ارجع الی ربک راضیه مرضیه. اونایی که طرف خدا رجوع مونه یا برگشت مونه یا مورن، دو شرط داره. یک شرط چی است که راضی باشه و شرط دیگه شی خود به خود محقق میشه که خدا هم از تو راضی هسته. لذا کلانترین مقام ایه که چی در سرور باشی چی در غم باشی، از خدا راضی باشی، ناله نکنی، فغان نکنی و از خدا طلبکار نشنی، خدا را برای کارهایی که مشکل گرفتار شده مورد سرزنش قرار ندی، نعوذ بالله. ما بعض اوقات کارهای خوب را در پای خود میلی، در کارهای بد را برای خدا میلی و این صحیح نیست، بلکه چشمه و منبع خوبیه و ذات پروردگار عالم هسته. پروردگار مور توفیق بده که مو راضی به قضای الهی باشی. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.